چطور از وبسایت زوم استفاده کنین تا امی صنفتان به شکل آنلاین دقیق بتانین و به صنفتان بپیوندین. ما باید به موقعی که صنفتان است به مو وقت به صنفتان بپیوندین یا وصل شوین. اگر بیشتر از 5 دقیقه ناوقت نباشین به صنفتان وصل شده نمیتونین. معلم شما لینک زوم را به گروه واتساپ شما ارسال می کند. روی لینک زیل کلیک کنید. بزرگنمایی و یا صفحه زوم به صورت خودکار باز خواهد شد. بپیوندید با فیلم. بپیوندید بدون فیلم. به انتخاب خود شما است اگر می خواهید با فیلم بپیوندید یا بدون فیلم بپیوندید. لطفاً صبر کنید. میزبان جلسه یا استاد صنفتان به زودی به شما اجازه می‌دهد. برای اتصال صوتی تلفن خود اینجا را فشار دهید. برای اتصال صوتی تلفن خود اینجا را فشار دهید. این به این معنی است که میکروفون شما فعال یا روشن است. این به این معنی است که میکروفون شما خاموش است. اینجا را فشار دهید تا میکروفون خود را خاموش کنید. اینجا را فشار دهید تا میکروفون خود را روشن یا فعال کنید. اگر گپ نمیزنید لطفاً میکروفون خود را خاموش کنید. وقتی میخواستین گپ بزنین میکروفون خود را فعال کنید. بعد از اینکه گپ شما خلاص شد میکروفون خود را خاموش کنید. این کار کمک میکند تا سر و صدا در صنف کم شود. این به این معنی است که فیلم شما روشن یا فعال است. این به این معنی است که فیلم شما خاموش است. اینجا را فشار دهید تا فیلم خود را روشن یا فعال کنید. اینجا را فشار دهید تا فیلم خود را روشن کنید. ممکن است این را در عین صنف مشاهده کنین. استاد شما یا میزبان امی صنف بسیار خوش میشه که مایکتان بی صدا نگه دارین وقتی که سوال ندارین، به خاطر که امی صداهایی که در 4 طرف خانه باشه باعث میشه که صنف اخلال بکنه. اینجا را فشار دهید تا میکروفون خود را روشن یا فعال کنید.